ما اسراف میکنیم، واقعا اسراف. سفرهای غیر لازم چه لزومی داره؟ خیلی از سفرهایش اصلا لازم نیست که انجام بگیر. بعد سفر با همراهان 2 برابر 3 برابر اون چی که لازمه چه لزومی داره؟ اگر درست انسان به یه جایی سفرم بکنه، خب با یه تعداد معدودی که واجب لازمه حضور اینا، یا سفر اقامت در هتل های گران قیمت، مثلا فرض کن اون محلی که به اونجا سفر شد، اینا اسراف. این اسراف ها رو بایستی انجام نداد. بالاخره وقتی دخل کمه، خرج هم بایستی کم بشه. چون دخلت نیست، خرج آهسته تر کن که میگویند ملاحان سرودی، اگر بار کوهستان نبارد به سالی دجله گردد خشک رودی. بایستی منابع رو تأمین کرد، بعد به فکر خرج و اینها